أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد، تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: ماجرای قتل اسما در خطبه گذشته ذکر شد و من نیز اشاره کردم که حادثه دیگری نیز نقل شده است. واقعی دیگر نیز به نظر می رسد ساختگی محض باشد. این حادثه مربوط به قتل یک مرد یهودی به نام ابو ایفک است. قتل ابو ایفک یکی دیگر از حوادث ساختگی است که در کتب تاریخ ثبت شده است. جزئیاتی که ذکر شده به شرح زیر است. روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به اصحاب فرمودند: چه کسی میتواند برای من کار این مرد بدبخت یعنی ابو ایفک را حل کند؟ یعنی چه کسی میتواند او را بکشد؟ ابو ایفک پیر مردی بود و گفته می شود سنش 120 سال بود. اما این فرد مردم را علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تحریک می‌کرد و در اشعار خود علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از الفاظ رکیک و توهین آمیز استفاده می‌کرد. و این دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت سالم بن عمیر برخاست. او از جمله مردمی بود که از خوف خداوند متعال بسیار گریه می‌کرد. در جنگ بدر نیز شرکت کرد. حضرت سالم گفت: من نظر می کنم که ابو ایفک را بکشم یا جان خود را از دست بدهم. از این رو پس از آن حضرت سالم بن عمیر در جستجوی فرصت مناسب می ماند. یک روز شب در گرمای شدید ابو ایفک در باغ خوابیده بود و در صحن خانه‌اش حضرت سالم متوجه این موضوع شد و بلا فاصله به راه افتاد. حضرت سالم وقتی به خانه‌اش رسید شمشیر خود را بر جگر ابو ایفک گذاشت و با تمام بدنش آن را فرود آورد و به طوری که شکمش را سوراخ کرد و در رخت خوابش گیر کرد. در همین حال دشمن خدا ابو ایفک فریاد هولناکی زد. حضرت سالم او را در همین حال رها کرد و رفت. با شنیدن فریاد ابو ایفک مردم بلا فاصله دوان دوان آمدند و چند تن از دوستانش فوراً او را به داخل خانه بردند. اما این دشمن خدا نتوانست از این زخم عمیق خلاص شود و جان خود را باخت. این واقعه به این صورت در یکی از کتب تاریخ ثبت شده است، مثل حادثه قبلی. این حادثه نیز از سلسله موسیک و معتبر مطرح نشده است. در صحاح سته نیز به آن اشاره نشده است. اما در برخی از کتب تاریخ مانند سیرت الحلبی، شرح زرقانی، طبقات الکبری، ابن سعد، سیرت النبویہ، ابن هشام، البدایة و النهایه، المغازی واقدی با سبل الهدی و الرشاد و غیره می توان این واقعه را یافت. اما در اکثر کتب
کتب تاریخ مانند الکامل فی تاریخ، تاریخ طبری، تاریخ ابن خلدون و غیره ثبت نشده است. قبلا گفته شد در برخی از کتب تاریخ ذکر شده است. در رابطه با این واقعه مانند واقعی اسما، مردم شهادت دادند که آن شخصی مردم را به مخالفت و دشمنی با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تحریک می‌کرد. پس از جنگ بدر کینه و حسادت او شدت گرفته بود و آشکاراً شروع به مخالفت کرد. تناقضات موجود در روایات مربوط به کشته شدن ابوعیف نیز این حادثه را مورد تردید قرار می‌دهند. اول از همه در مورد فردی که او را کشته است اختلاف وجود دارد. به گفته ابن سعد و واقدی، سالم بن امیر ابوعیف را کشت و در برخی روایات دیگر از سالم بن امیر یاد شده است. به گفته ابن عکبه، سالم بن عبدالله بن ثابت انصاری او را کشت. ثانیاً اختلافاتی در دلایل قتل وجود دارد. به گفته ابن هشام و واقدی، سالم از شدت شور و شوق او را کشت، در حالی که بر اساس برخی از روایات به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود که او را کشت. ابن هشام چنین نوشته است. وجه سوم در رابطه با اختلاف مذهبی است. به گفته ابن سعد، ابوعیف یهودی بود و واقدی بر این عقیده بود که او یهودی نیست. در زمان قتل نیز اختلافاتی وجود دارد. به گفته واقدی و ابن سعد، این واقع بعد از کشته شدن اسما بنت مروان اتفاق افتاده است، در حالی که به گفته ابن اسحاق و ابن هشام و غیره این واقع قبل از کشته شدن اسما اتفاق افتاده است. از این تناقضات آشکار پیداست که این حادثه ساختگی و جعلی است و مبتنی بر واقعیت نیست. اگر علنا فرض شود که ابوعیف واقعا کشته شده است، جنایات دیگر او مانند تحریک به قتل رهبر کشور، خواندن اشعار طنز در هنگام جنگ، با به خطر انداختن صلح عمومی و افروختن شعله جنگ، همگی برای مجازات اعدام کافی بودند که حتی امروز نیز مجازات اعدام برای کسانی صادر می شود وقتی ثابت می شود که آنها خیانت به دولت کرده‌اند. نمی توان دلیل قتل او را فحش دادن صرفاً دانست. همانطور که در مورد اسما نیز چنین آمده است، در اینجا نیز هیچ گونه عکس العملی از سوی یهودیان با کشته شدن ابوعیف دیده نمی شود. پس از مرگ او باید نوعی واکنش از سوی یهودیان وجود داشته باشد، اما هیچ مدرکی برای چنین واکنشی وجود ندارد. از این رو سکوت آنان در قبال این حادثه دلیل قطعی بر جعلی بودن این واقعه است. همچنین قابل ذکر است که گفته می شود این حوادث قبل از جنگ بدر یا بلافاصله پس از آن رخ داده است. آنها یا قبل از آن اتفاق افتاده‌اند یا فقط بعد از آن. همه مورخان اتفاق نظر دارند که اولین نزاع بین مسلمانان و یهودیان غزوه بنی قینقاع بود و بنابراین اگر پیش از این حادثه دیگری رخ می‌داد، حتما این مورخان در این رابطه ذکر می‌کردند که چنین حادثه‌ای رخ داده است که در هنگام کشته شدن ابوعیف و اسما، یهودیان حق داشتند ادعای کنند که مسلمانان اولا دعوی عملی را به راه انداختند، اما در هیچ جایی از یهودیان مدینه خبری نیست که این حوادث را مطرح کرده و یا چنین ادعای یا اعتراضی را مطرح کرده اند. حضرت میرزا بشیر احمد در سیرت خاتم النبیین در رابطه با وقایع ساختگی قتل اسما و ابوعیف می‌نویسند: پس از جنگ بدر، واقدی و سایر مورخان دو واقعی نوشته‌اند که در هیچ کجایی کتب احادیث و اسناد معتبر تاریخی یافت نمی‌شود. اگر انسان از لحاظ درایت نگاه کند، صحیح نیست.
اما آنجایی که آنها وسیله ظاهری برای طرح ادعای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ارائه می‌کنند، مورخان مختلف مسیحی طبق عادت خود به گونه‌ای بسیار ناخوشایند به این موارد اشاره کرده‌اند. اولین ماجرای ساختگی مربوط به زنی به نام اسما است که در مدینه سکونت داشت. در اینجا یک بار دیگر اسما ذکر شده است و دشمن سر سخت اسلام بود. از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بد میگفت و با اشعار تحریک آمیز خود مردم را به شدت بر ضد پیامبر اکرم تحریک می‌کرد و مردم را به قتل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تحریک می‌کرد. سرانجام در خشم خود صحابی نابینا به نام عمیر بن عدی او را در حالی که شب در خانه بود و در خواب بود کشت. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از این ماجرا مطلع شدند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را توبیخ نکردند، بلکه به نوعی حتی آن عمل را ستودند. اما اگر بگوییم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عمل او را ستودند، به این معنی نیست که واقعا اتفاق افتاده است. در واقع قبلا دروغ بودن این واقعه را ثابت کردم. دومین حادثه که ذکر شد مربوط به پیرمردی یهودی به نام ابو افک است که در مدینه زندگی می‌کرد. این شخص نیز اشعار تحریک‌آمیز علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌خواند و کافران را به جنگ و قتل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تحریک می‌کرد. سرانجام او نیز در حالی که در خانه خود بود، سالم بن عمیر در خشم و غضب خود وی را کشت. حضرت میرزا بشیر احمد می‌نویسند واقدی و ابن هشام حتی برخی از اشعار تحریک‌آمیز را که اسما و ابو افک علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سروده بودند نوشته‌اند. سر ویلیام میور و دیگران کتاب‌های خود را با این دو واقعه به شیوه بسیار ناخوشایند مطرح کرده‌اند. مستشرقان این واقعه را نوشته و بهانه‌ای کرده‌اند تا نشان دهند چقدر ظلم شده است. اما حقیقت این است که در برابر موشکافی و نقد اصلا نمیتوان حتی وقوع این حوادث را ثابت کرد. اولین دلیلی که صحت این دو واقعه را زیر سوال میبرد این است که این واقعه در هیچ کجای کتب احادیث وجود ندارد. به عبارت دیگر هیچ حدیثی وجود ندارد که در آن واقعی از این دست همراه با نام قاتل یا مقتول ذکر شده باشد. در واقع با کنار گذاشتن احادیث حتی مورخان مختلف به این حوادث اشاره نکرده‌اند، در حالی که اگر واقعاتی از این قبیل واقع شده بود دلیلی بر خالی بودن کتب احادیث و کتب مختلف تاریخ وجود نداشت. در این مورد نمیتوان حد زد که چون اعتراضی بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با صحابه ایشان وارد میشد، محدثین و مورخان مختلف احتمالاً از این واقعه صرف نظر کرده‌اند. دلیلی آن این است که اولا شرایطی که این حوادث در آن صورت گرفته قابل اعتراض نیست. اگر در نظر بگیریم که او تا چه اندازه علیه حکومت تحریک میکرد، در آن زمان هم اگر این امر واقعی میشد ایرادی نداشت. بنابراین این ادعا که مورخان و محدثین در این باره ذکر نکرده‌اند نادرست است. اساس آن انتقاد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. ثانیاً هر فردی که حتی یک مطالعه ابتدایی در احادیث و تاریخ داشته باشد نمیتواند از این واقعیت غافل باشد که محدثین مسلمان و مورخان هرگز روایتی را صرفاً به این دلیل حذف نکرده‌اند که ظاهراً به نظر میرسد اعتراضی به اسلام یا مؤسس دارد. چون این روش ثابت شده آنها بود که هیچگاه در بیان هر چیزی که از نظر روایت معتبر است صرفاً به دلیل موضوع آن اکراه نمی کردند. در واقع روش برخی از محدثین و بیشتر مورخان این بود که هر روایتی را که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و اصحاب به دستشان می رسید صادقانه در مجموعه های خود وارد می کردند. اگرچه
ضعیف و غیر قابل اعتماد باشند، هم از نظر روایت و هم از نظر درایت. سپس تشخیص روایات صحیح و ضعیف را به قضاوت متکلمان و محققین دوران متأخر واگذار می‌کردند. علاوه بر این قصدشان این بود که اصلا هر چیزی که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و اصحاب نسبت داده می شود، خواه به نظر درست باشد یا باطل، از شمول حذف نشود. به همین دلیل است که انواع روایات معتبر و غیر معتبر در آثار اولیه تاریخ جمع آوری شده است. با این حال این بدان معنی نیست که همه آن قابل قبول است، بلکه اکنون کار ما این است که بین ضعیف و معتبر فرق بگذاریم. به هر حال ذره‌ای تردید وجود ندارد که هیچ محدث و مورخ مسلمانی صرفاً بر این اساس که ظاهراً به عظمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یا صحابه او مغایرات داشته یا به دلیل اعتراضی روایتی را نادیده گرفته باشد که در نتیجه بیان این روایت بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یا اسلام اعتراض می شود. بدین ترتیب اعدام کعب بن اشرف و ابو رافع یهودی که کاملا شبیه به این حوادث اسما و ابو افک است، در تمامی کتب حدیثی و تاریخی با وضوح کامل ذکر شده است و تفصیل و هیچ محدث و مورخی مسلمان از ذکر آنها کوتاهی نکرده است. در این شرایط از آنجا که در هیچ حدیثی از اعدام اسما و ابو افک یهودی نیامده است و سپس مورخان مختلف از میان مورخان اولیه نیز نسبت به این موضوع سکوت کرده‌اند، تقریباً به وضوح مشخص شد که اینها داستان‌های ساختگی هستند که به نحوی در روایات مختلف راه یافته و به این ترتیب بخشی از تاریخ شده‌اند. سپس اگر جزئیات این روایات‌ها را مطالعه کنیم، ماهیت ساختگی آنها بیشتر آشکار می شود. مثلا در داستان اسما نام قاتل به روایت ابن سعد و دیگران عمیر بن عدی است، اما در مقابل نام قاتل به روایت ابن درید عمیر بن عدی نیست، بلکه نام غشمیر است. سهیلی هر دو نام را نادرست می‌داند و تصدیق می‌کند که اسما در واقع به دست شوهرش کشته شد که در روایات مختلف نام او یزید بن زید آمده است. سپس در روایات دیگر آمده است که یکی از افراد مذکور اسما را نکشتند، بلکه قاتل فردی گمنام و متعلق به قوم خود بوده است. ابن سعد و دیگران نام مقتول را اسما بنت مروان ذکر کرده‌اند، اما قول علامه بن عبدالبر آمده است که او اسما بنت مروان نبوده، بلکه عمیر خواهر خود را کشته است که نامش بنت عدی بود. ابن سعد نوشته است که قتل در نیمه های شب رخ داد، اما روایات زرقانی ثابت می کند که قتل در روز یا اکثر در اوایل شب اتفاق افتاد، زیرا در روایت ذکر شده است که مقتول در آن زمان خرما می فروخت. من تمام این جزئیات را قبلا ذکر کردم. دومین حادثه که در حال حاضر به آن اشاره شد اعدام ابو افک است. ابن سعد و واقدی و دیگران برای این واقعه نوشته‌اند که نام قاتل سالم بن عمیر بوده است، اما در برخی از روایات نام او سالم بن عمر و ابن عقبه سالم بن عبدالله را ذکر کرده است. به همین ترتیب ابن سعد درباره مقتول ابو افک نوشته است که او یهودی بوده، در حالی که واقدی او را چنین توصیف نکرده است. سپس از ابن سعد و واقدی معلوم می شود که سالم از روی عصبانیت ابو افک را به اختیار خود کشته است، اما در روایتی آمده است که به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اعدام شد. حتی در مورد زمان اعدام ابن سعد و واقدی آن را بعد از اعدام اسما قرار می‌دهند، اما ابن اسحاق و ابو ربیع میگویند که آن قبل از اعدام اسما اتفاق افتاده است. همه این تناقضات باعث می‌شوند که این شک قوی در ساختگی و دروغ بودن این داستان‌ها وجود داشته باشد، یا اگر حقیقتی در آن وجود داشته باشد آنقدر مبهم است که نمیتوان در مورد جزئیات و ماهیت آن اظهار نظر کرد.
استدلال دیگری که این حوادث را نادرست می‌داند این است که دورانی که گفته می‌شود این دو داستان در آن رخ داده است دورانی است که همه مورخان در آن اتفاق نظر دارند که تا آن زمان هیچ گونه تقابل یا مناقشه‌ای بین آنها به وجود نیامده است. در تاریخ در مورد غزوه بنی قینقاع آمده است که این اولین جنگی بین مسلمانان و یهودیان رخ داد و یهودیان بنی قینقاع اولین کسانی بودند که عملاً در دشمنی با اسلام گام برداشتند. پس چگونه میتوان پذیرفت که پیش از این غزوه چنین کشتار و خونریزی بین یهودیان و مسلمانان صورت گرفته باشد؟ علاوه بر این اگر این گونه وقایع پیش از غزوه بنی قینقاع واقع شده بود محال بود که در شمار عوامل این غزوه قرار نگرفته باشد. هنگامی که دلایل نبرد ذکر شده بود چرا این حوادث ذکر نشده بودند؟ باید نوشته میشد که این دو نفر کشته شدند. حداقل قوم یهود که میتوانستند یک فرصت ظاهری برای بالا کشیدن استفاده کرده علیه مسلمانان بر اساس این وقایع اعتراض کنند. این مسلمانانی بودند که ابتدا درگیری را برانگیختند و درباره این حوادث شر برپا می‌کردند. با این حال در هیچ گزارش تاریخی و حتی در آثار مورخانی که این وقایع را نقل کرده‌اند مطلقاً هیچ اشاره‌ای نشده است که یهودیان مدینه هرگز چنین اعتراضی را مطرح کرده باشند. اگر کسی فکر می‌کند که شاید آنها اعتراضی را مطرح کرده باشند اما مورخان مسلمان آن را حذف کرده‌اند این تصوری اشتباه و بی اساس است. زیرا همانطور که قبلا ذکر شد هیچ محدث یا مورخ مسلمانی هرگز بر هیچ اعتراضی که از سوی مخالفان مطرح می‌شد پنهان نکرده است. به عنوان مثال در واقعه سریه نخل هنگامی که مشرکان مکه علیه مسلمانان به خاطر حتی حرمت ماه‌های حرام اعتراض کردن مورخان مسلمان این ادعا را با صداقتی بی سابقه در کتاب‌های خود ثبت کردند. از این رو پس وقتی اگر در این موقعیت چنین اعتراضی از سوی یهودیان در این مناسبت مطرح می‌شد اسناد تاریخی خالی از ذکر آن نبود. بنابراین این داستان‌ها از هیچ منظر تحلیلی درست نیستند. گویا دشمن پنهان اسلام داستانها را نقل کرده و به برخی از مسلمانان نسبت می‌دهد و سپس در روایات مسلمانان وارد شده است. یا شاید مسلمان ضعیفی این روایات را در تاریخ گنجان تا غرور کاذب خود را نسبت به قبیله خود نسبت دهد که افراد پیشوند و کافران شرور مختلف را کشتند. این واقعیت واقعی است که با توجه به این حوادث مشخص می شود. اما همانطور که قبلا اشاره شد حتی اگر این وقایع صحت داشته باشد نمی توان آنها را در شرایطی که در آن واقع شده قابل اعتراض دانست. در آن روزها وضعیت آسیب پذیری که مسلمانان با آن مواجه بودند قبلا توضیح داده شده است. حالت آنها دقیقاً مانند حالت شخصی بود که در چنین مکانی محاصره می شود که از چهار طرف آتش سوزان خطرناکی تا آنجایی که می توان دید آن را فرا گرفته است و جایی برای فرار ندارد و چنین افرادی در کنار او ایستاده‌اند که تشنه خون او هستند. در این وضعیت به شدت آسیب پذیر مسلمانان اگر یک بدجنس و شرور و خواندن اشعار تحریک‌آمیز مردم را بر علیه مولا و رئیس خود برانگیزد و دشمنان خود را به قتل او برانگیزد در شرایط آن عصر چه راه حل دیگری میتوانست وجود داشته باشد مگر اینکه پایان دادن به چنین فردی. سپس این عمل توسط مسلمانان تنها در حالت تحریک شدید انجام شد، حالتی که در آن قتل جزئی برای خصاص کافی تلقی نمی شود. به این ترتیب حتی فردی مانند آقای مارگولیس او نیز شرک شناس است که عموما در هر موضوع مخالفی اتخاذ می کند مسلمانان را به خاطر این حوادث شایسته محکومیت سرزنش نمی داند. از این رو آقای مارگولیس می نویسد از آنجا که
اگر آیات منسوب اسما صداقت دارند، او در حقیقت عمدن مردم مدینه را به حمله مرگبار به پیامبر تحریک کرده است. پس طبق معیارهای دنیاوی اعدام او یک اقدام بیرحمانه و ظالمانه تلقی نمی شود و نباید فراموش کرد که حجوف در عربستان سلاحی بسیار مؤثرتر از جاهای دیگر بود. از آنجایی که فقط مقصر اعدام شد و دیگران کشته نشدند، طبق معیارهای عربی سلاح بزرگ بود و در اصل حجوف در جامعه عرب درباره یک فرد به معنای جنگ بین کل قبایل شمرده میشد. این اصل اسلام تعیین کرده است که هر کس به خاطر تقصیر خودش سرزنش می شود، نه برای دوستان یا بستگانش مجرم شمرده می شود. اگر آقای مارگولیس نسبت به این اعدام‌ها اعتراضی دارد، فقط در مورد نحوه اجرای آنهاست. به عبارت دیگر، چرا آنها پس از اعلام رسمی جنایات خود به طور رسمی اعدام نشدند؟ اولین پاسخ به این امر این است که حتی اگر این حوادث درستلکی شود، اعمال فردی برخی از مسلمانان بوده است که پس از تحریک شدید توسط آنها انجام شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور این کارها را نداده است و این امر به طور قاطع در گزارش ابن سعد ثابت شده است. ثانیاً، اگر فرضاً پذیرفته شود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور این کارها را داده است، حتی شرایط آن عصر به طور قطع چنین بود که اگر حکم رسمی در مورد اعدام اسما و ابو افک صادر میشد، وابستگان جنایتکاران از قبل از اعدام افرادشان مطلع میشدند، این میتوانست عواقب خطرناکی در پی داشته باشد. علاوه بر این، نگرانی شدید از این واقعیت وجود داشت که این حوادث میتوانست آتش جنگی گسترده بین مسلمانان و یهودیان و حتی مسلمانان و مشرکان مدینه را به آتش بکشد. حضرت میرزا بشیر احمد می نویسند عجیب است که در حالی که آقای مارگولیس صرفاً قتل را به توجه به شرایط خاص عربستان در آن زمان جایز دانسته است، چرا مشاهده او در نظر گرفتن شرایط خاص آن دوران نبوده است؟ در این زمینه نیز اگر شرایط خاص آن عصر را در نظر می گرفت، شاید متقاعد می شد که روش به کار رفته مناسب ترین و ضروری ترین روش برای شرایط آن عصر و به نفع صلح عمومی بوده است. اما این عملاً اتفاق نیفتاد. خلاصه، اولا ماجرای اعدام اسما و ابو افک یهودی حتی از نظر روایات و درایات نیز درست نیست. سپس اگر فرضاً صحت آنها را پذیرفت، نمیتوان آنها را با توجه به شرایط آن عصر قابل اعتراض دانست. آن وقت به هر حال این کشتارها اعمال انفرادی برخی مسلمانان بوده است که پس از تحریک جدی توسط آنان انجام شده است و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنین دستوری را صادر نکرده‌اند. این ادعا کاملا بی اساس است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور کشتن آنها را داده‌اند. اینها همه وقایع ساختگی است که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نسبت داده شده است. مورخان همه این روایت ها را آورده‌اند، اما بعداً باید این گزارش ها به درستی ارزیابی میشد. خدای متعال را شاکریم و لطف او را بر ماست که به ما امکان پذیرفتن امام زمان را داده است. در نتیجه هر موضوعی را به دقت ارزیابی و تأمل می‌کنیم و پس از درک حقایق واقعی آن موضوع را ارائه می‌کنیم و ما در تلاشیم تا هر اعتراضی را که علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مطرح می‌شود رد کنیم. خداوند متعال به این علما که برای تحقق منافع خود و بدنام کردن اسلام این گونه افکار نادرست را منتشر می‌کنند هدایت دهد. آنها ادعا می‌کنند که به اسلام خدمت می‌کنند، اما در واقعیت اقدامات آنها به افرادگرایی منجر شده است. خداوند متعال به آنها عقل عطا فرماید. اکنون به برخی از درگذشتگان را اشاره می‌کنم. اولین ذکر از استاد دکتر نصیر احمد خان است که بیشتر با نام پرویز پروازی شناخته می‌شد و اخیراً در سن
87 سالگی در کانادا درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به راستی که ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. وی در قادیان به دنیا آمد. پدرش مولانا احمد خان نسیم نام داشت که مبلغ بود. او مدتی طولانی به عنوان ناظر اصلاح و ارشاد مقامی خدمت کرد و شخصیت بسیار برجسته‌ای داشت و به سازماندهی جماعت‌های مختلف کمک کرد. نام مادر متوفا رحمت بیبی بود. آقای پروازی تحصیلات اولیه خود را در قادیان فرا گرفت. او پس از امتحانات تکمیلی به کالج نرفت، زیرا در آن زمان دانشکده تعلیم اسلام در لاهور بود. بعد آن که دانشکده به ربوه منتقل شد، در دانشکده ثبت نام کرد. در سال 1958 مدرک کارشناسی ارشد خود را دریافت کرد و در سال 1906 کارشناسی ارشد خود را دانشکده اورنتال پنجاب دریافت کرد. وی سپس در سال 1968 دکترای خود را دانشگاه پنجاب فرا گرفت. پروفسور ناصر پروازی نیز مدرک کارشناسی ارشد خود را در زبان اردو گرفت و پس از آن به عنوان مدرس منصوب شد. او کار تدریس خود را در یک کالج دولتی در مظفرگرد آغاز کرد و همچنین شروع به مشارکت در محافل ادبی کرد و مقالاتش در الفضل ماهنامه مصباح خالد منتشر شد. او نیز به شعر نیز علاقه زیادی داشت و آثار شعری بسیار خوب می نوشت. زمانی که دانشکده تعلیم الاسلام در ربه تأسیس و زندگی خود را وقف به خدمت اسلام کرده و به دانشکده پیوست و تا سال 1969 به عنوان مدرس به خدمت ادامه داد. وی به عنوان رئیس گروه اردو در دانشکده منصوب شد. از سال 1969 تا 1975 به عنوان استاد مدعو در یاپون در دانشکده اوزاکا در دانشکده مطالعات خارجی منصوب شد. او در دوره خود تلاش زیادی برای تقویت روابط پاکستان و یاپون انجام داد. او همچنین به تأسیس جماعت در توکیو کمک کرد. او در سال 1979 به پاکستان بازگشت و پس از ملی شدن کالج ها به عنوان استادیار در کالج های مختلف در پاکستان مشغول به کار شد. از سال 1986 تا 1990 به عنوان استادیار در دانشگاه دولتی فیصل آباد تدریس کرد. او به دلیل احمدی بودن در این مدت سختی‌های زیادی را متحمل شد. در نهایت وقتی اوضاع به حدی بدتر شد که حتی دستگیر شده همه چیزها را رها کرد و به انگلستان آمد. وی با حضرت خلیفه چهارم مسیح ملاقات کرد و بنا به دستور ایشان به سوئد مهاجرت کرد و از سال 1991 تا 2001 به عنوان استاد در دانشگاه اوپوسالا سوئد مشغول به کار شد. در دوران مدت تعیین خود در سوئد نیز عضو کمیته جایزه نوبل برای ادبیات این دانشگاه بود. او به مدت 16 سال در این سمت خدمت کرد. در سال 2003 به کانادا مهاجرت کرد. او در عرصه ادبیات و دانشگاه شهرت زیادی دارد. همسرش مجید دختر مولوی محمد احمد جلیل است و خداوند متعال 2 پسر و 3 دختر به آن عطا فرمود. همسرش میگوید ما 63 سال با هم بودیم و او پیوسته در هر لحظه از من حمایت میکرد. در رفاه و سختی، شادی و غم، از آنجایی که من و دختر بزرگ پدر و مادرم بودم و در ربه ماندم، استاد پروازی هیچ مرا از خدمت به ایشان باز نداشت. در واقع او حتی بیشتر از من به آنها خدمت کرد. روابط خود را به اعضای خانواده من یعنی روابط خانواده همسر به نحوی مثال زدنی انجام میداد. او نمونه برجسته‌ای از عطا کردن مانند خویشاوندان بود و با تمام روابط خود با عشق و صمیمیت رفتار می‌کرد. او در تمام مناسبت‌های شادی و غم آنها شرکت می‌کرد. پسرش طاهر احمد خان می‌گوید
شرایط هرچه که باشد همیشه لبخند بر لب داشت. او به خلافت احمدیه عشق بی اندازه‌ای داشت. تا آخرین نفسش این ارتباط را داشت با من و درخواست دعا می کرد. اخیراً وضعیت سلامتی وی بدتر شده و پزشکان امید خود را از دست داده بودند. نوشتن برایش خیلی سخت بود. ابتدا پیام می‌داد و بعد گاهی دست نوشته‌ای می‌فرستاد که به سختی خوانا بود. در حالی که در خواب دراز کشیده بود می‌نوشت. او پیوندی سرشار از وفاداری و اخلاص داشت. پسرش در رابطه با اقامتش در ژاپن می‌نویسد: پدرم برنده جایزه دایره المعارف شد که در آن زمان جایزه معتبری بود. بعدا آن را به کتابخانه خلافت اهدا کرد. در دهه 80 مدال طلایی ادبیات علامه اقبال به او عطا شد، اما به دلیل احمدی بودن از او برای مراسم دعوت نشد و مدالش به خانه فرستاده شد. دخترش امت‌الودود میگوید پدرم قرآن را بسیار دوست داشت. هر روز یک جزء از قرآن را بدون وقفه تلاوت می‌کرد. اگر برای مقاله یا سخنرانی نیاز به مرجعی داشتم، در یک لحظه به من می‌گفت که فلان آیه و سوره را جستجو کنم و پدرمان عشق خلافت را در وجود ما القا کرد. او به ما اطمینان داد که می توانیم آنچه را در دل داریم بیان کنیم و با خلیفه پیوند برقرار کنیم. دختر دیگرش سعدیه میگوید پدر عاشق خلافت بود. از طریق اعمال و رفتار او همیشه یک پیوند عمیق از عشق و احترام به خلافت احساس می شود. دیدیم پدرمان قبل از هر اقدامی نامه‌ای به خلیفه نوشت و دعا می کرده. در روزهای پایانی بیماری که پزشکان نگرانی‌های خود را بیان کرده بودند و چندان امیدوار نبودند، به محض خروج از اتاق پزشکان درخواست قلم و کاغذ کرد. علیرغم این که دستش ضعیف بود و می لرزید برای دعا نامه نوشت. همانطور که قبلا اشاره کردم مرتب می نوشت. در صدقه دادن بسیار فداکاری می کرد. هر مقداری که داشت صدقه می داد. نوه مادری او نایله محمود می گوید از طریق دادی من پدر بزرگ پدری، اگر او دادی او باشد پس نوه پدری او خواهد بود. من فهمیدم که معنای ایمان چیست و چگونه میتوان خدا را واقعا دوست داشت. در واقع او نوه مادری اوست، زیرا او ننه پدر بزرگ مادری او بود و جعفر محمود پدرش است. میتوان دید که چگونه میتوان واقعا خدا را دوست داشت. و در ادامه میگوید در دیدن حالش تعجب کردم که چطور تا آخرین نفس با بالا بردن انگشت الحمدلله میخواند. سپس میگوید با دیدن محبت او شعله‌ای در وجودم روشن شد و آرزو کردم محبتی که نسبت به خداوند متعال و قرآن کریم و خلافت داشت در من نیز جاری شود. خداوند متعال برای آن مرحوم امردش و رحمت واسعی الهی قرار دهد و فرزندان و فردانش توفیق انجام اعمال صالحی را نصیب خود گردانند. دومین تشییع جنازه شریف احمد بطی پسر امیرخان بطی از روه است. او اخیراً در سن 88 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. به راستی که ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. متوفا موسی بود و از وی همسر و 2 پسر و 2 دختر به یادگار مانده است. یکی از پسران او در حفاظت مرکز کار می‌کند و پسر دیگر طاهر احمد بطی به عنوان مبلغ در سیرالیون خدمت می‌کند. پسرش طاهر بطی که مبلغ است می‌نویسد پدرم به ما می‌گفت که وقتی پیشگویی درگذشت پندتلیکرام محقق شد، در آن زمان پدرش محترم عمرخان بطی پسر جوانی بود. می‌گفت وقتی از این پیشگویی برآورده شد، صداقت احمدیت در دلم نقش بست، ولی به خاطر سن کمش نتوانست به قادیان برود و بیعت کند. بعداً به دست حضرت خلیفه مسیح اول بیعت کرد و وارد آستان احمدیه شد. در سال 1974 به دلیل اغتشاشات و شورش علیه احمدیه مجبور شد لالیان را ترک کند و در روه ساکن شود. او قبلا در کارخانجات نساجی کار می‌کرد، اما احمدی بودنش را از کسی پنهان نمی‌کرد. هر جا کار می‌کرد از همان روز اول به آنها می‌گفت که احمدی است. اگر بخواهند با او معاشرت کنند خوب است، چون او همیشه احمدی است. برادرش لطیف احمد که در آلمان زندگی می‌کند می‌گوید
او در یک کارخانه نساجی کار میکرد. یکی از مخالفان احمدیه وارد بخشش شدند و به او گفتند فهمیدم که تو احمدی هستی. او در جواب گفت که او احمدی است. آن مرد شروع به بدگویی علیه حضرت مسیح موعود علیه السلام کرد و گفت حالا یا تو در این کارخانه میمانی و یا من، و برای متقاعد کردن صاحب کارخانه و ایجاد ناآرامی بسیار تلاش کرد. مرحوم فوراً شروع به دعا کرد خدایا مرا در راه مسیح موعودت یاری کن و این فساد را از بین ببر. پس از مدتی شخصی نزد او آمد و به او خبر داد که آن شخص قبلا به او بی احترامی میکرد و بیرون از کارخانه با ناراحتی نشسته بود. صاحب کارخانه در یکی از معاملاتش او را در حال سرقت دستگیر کرده بود و از کارخانه اخراجش کرده است. آن مرحوم در اقامه نمازهای تهجدی و نمازهای پنجگانه مستمر بود و همواره مشغول دعا بود و کتابهای جماعت را زیاد خوانده بود و به ویژه پس از بازنشستگی به مطالعات بیشتر پرداخت. کتابی از جماعت ما همیشه در کنارش بود و او همچنان مشغول مطالعه آن بود. هرگاه خلفای احمدیه توجهی را به دعاهای خاص جلب می‌کردند فوراً عمل می‌کرد. درود شریف را زیاد می‌خواند. پسرش که مبلغ است میگوید وقتی کلاس ششم بودم به من میگفت در راه رفتن و برگشتن از مدرسه درود شریف را بخوان. و همچنین به خود اشاره کرد. گفت که به قصد خداوند متعال در روز بیش از 1000 مرتبه درود شریف را میخواند. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت کند و فرزندانش را به فضیلت و نیکی‌هایش توفیق بدهد. نام بعدی پروفسور عبدالقادر طاهری، امیر جماعت سابق ناحیه نوابشاه است. وی در سن 92 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. از او پسر و 5 دختر به یادگار مانده است. سمر احمد پسرش می نویسد خانواده او از طریق پدر مرحوم رئیس محمد مقیم خان طاهری وارد آستان احمدی شدند. عبدالقادر بسیار شجاع و صادق بود. پسرش در ادامه می نویسد او هیچگاه نشستن در میان طبقه فرودست جامعه تردیدی نداشت. هرچند طبق آداب و رسوم آن منطقه نشستن طبقه فقیر در میان آنها به یک اندازه ایراد انگاشته میشد. او مدرک کارشناسی ارشد ادبیات سندی را دانشگاه دریافت کرد. در آن دوران کمبود مؤسسات آموزشی در سند وجود داشتند. به همین دلیل علاقش به تحصیل به عنوان مدرس در کالجی در حیدرآباد شروع به کار کرد. با مشاهده اشتیاق او به تدریس مدیر آنجا به او گفت که یک مؤسسه آموزشی در نوابشاه افتتاح کند و کلاس‌های عصر را در آنجا برگزار کند. بنابراین آن کلاس‌ها شروع شد و موفقیت بزرگی پیدا کرد. پس از آن مؤسسه به یک کالج تبدیل شد و در بین کالج‌های مشهور سند قرار گرفت. همه اینها به دلیل تلاش‌های او بود. همینطور او همچنین روابط بسیار خوبی با سیاستمداران سند و خانواده‌های آنها داشت. او آشکاراً به آنها می‌گفت که از جماعت احمدیه است و به فرزندانش نیز توصیه می‌کرد که هرگز عقیده خود را پنهان نکنند. او همیشه به زبان سندی می‌گفت که ما جواهرات احمدیه را پوشیده‌ایم که ویژگی متمایز ماست. وی همچنین افتخار ترجمه قرآن کریم را به زبان سندی به دستور حضرت خلیفه سوم مسیح داشت. همچنین به دستور حضرت خلیفه سوم مسیح وی توفیق پیدا کرد که تفسیر صغیر را مشتمل بر 2 جلد است به زبان سندی ترجمه کند. با توجه به ترجمه قرآن کریم و انتشار جزوی از آیات منتخب قرآن کریم در ماده 295 سی علیه حضرت خلیفه 4 مسیح و 4 نفر دیگر از جمله وی مرافعی مطرح شد. به غیر از زبان سندی او در زبان اردو نیز تخصص گسترده‌ای داشت. به هر کسی که نامه می‌نوشت به شدت تحت تاثیر نوشتن او قرار می‌گرفت. و همچنین از اعضای بنیاد فصل عمر بود. دانشجویان دکترا از دانشگاه می آمدند تا از او مشاوره بگیرند. او دایره وسیع از آشنایان داشت. او کتابی به زبان سندی نوشت که از نظر راهنمایی متخصصان تدریس و دانش آموزان اهمیت زیادی دارد. علاوه بر این در لغتنامه برخی از کلمات تمسخرآمیز به کار رفته است که به قبیله طاهری در سند اشاره می‌کند. او با توجه به دستورات قرآن کریم با استدلال‌های فراوان مقامات حکومتی را متقاعد کرد و آن اصطلاحات تبعیض‌آمیز را
برای همیشه از فرهنگ لغت حذف کرد. خداوند متعال او را مغفرت و رحمتش عنایت فرماید. باشد که فرزندانش را نیز قادر سازد تا فضائل و نیکی‌هایش را او را ادامه دهند. ذکر بعدی متعلق به پروفسور دکتر محمد شریف خان است که در حال حاضر در ایالات متحده آمریکا اقامت داشت. وی در سن 84 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. به قصد خدا بند متعال موسی بود. او در سال 1939 در تنزانیا به دنیا آمد. پدرش دکتر حبیب در تنزانیا بیعت کرد و هم جماعت احمدیه به خانوادش معرفی کرد. شریف خان تحصیلات ابتدایی از قادیان فرا گرفت. بعد از سر خطبه های حضرت مسلم موعود در سال 1954 و 55 در کلاس هشتم زندگی خود را وقف خدمت به اسلام کرد. سپس در سال 1963 با مدال طلا مدرک کارشناسی ارشد خود را در رشته جانورشناسی گرفت. سپس در سال 1996 دکترای جانورشناسی خود را دانشگاه پنجاب به پایان رساند. وی به دستور حضرت خلیفه سوم مسیح از سال 1963 تا زمان بازنشستگی در سال 1998 در دانشکده تعلیم اسلام خدمت کرد و به مدت 35 سال خدمت کرد. متوقع حدود 250 مقاله تحقیقاتی منتشر شده در نشریات سراسر جهان داشت. اولین مقاله تحقیقاتی او در سال 1972 با موضوع خزندگان منتشر شد. او قبلا تحقیقات زیادی انجام می‌داد. او تحقیقات زیادی در مورد مارها، مارمولک‌ها و حشرات و حیوانات دیگر انجام داده بود. من هم شاگردش بودم. او کلاس ما را بیرون می‌برد و جنبه‌های مختلف طبیعت و حشرات مختلفی را که در آن یافت می‌شود همراه با انواع مختلف آنها به ما نشان می‌داد. او در سال 2002 جایزه جانورشناس سال را در پاکستان دریافت کرد. آقای مجیب الله چودری از ایالات متحده می‌نویسد در سال 2008 با او در مورد جمع‌آوری کمک‌های مالی برای مسجد صحبت کردم. او گفت ما چیزی برای ارائه نداریم، اما او مرا به خانه خود دعوت کرد. وقتی به خانه‌اش رفتم همسرش بغچه‌ای از جواهرات را پیش من گذاشت، از جمله آنچه از پدر و مادرش یا همسرش دریافت کرده بود و گفت که همین را داریم بگیرید. بسیار مهربان و متواضع بود. همیشه با شاگردانش مثل دوستانش رفتار می‌کرد. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت خود قرار بدهد. پسر بزرگ او آقای ظفرالله خان می‌نویسد این جزئیات بعداً ارسال شد. برخی از دانشمندان از ایالات متحده آمریکا و کانادا برای ملاقات با پروفسور دکتر شریف خان به ربوه آمدند. به گفته آن دانشمندان در پاکستان هیچ متخصصی بزرگتر از شریف خان در مورد خزندگان شناسی یا مطالعه خزندگان وجود نداشت. او یک متخصص بزرگ بود. پسرش رشید زبیر میگوید از کودکی پایبند به تهجد و روزه بود. در مسجد قمر نماز می‌خواند. علاوه بر اقامه نماز به جماعت مرتباً قرآن را تلاوت می‌کرد و به مطالعه تفسیر آن علاقه داشت. مطالعات او در این زمینه بسیار گسترده بود. نوش مسعود احمد خان میگوید پدر بزرگ ما فردی بسیار روحانی و دارای دانش عمیق علمی بود. او به ما آموخت که دلیل وجود خدا را میتوان در ذات خود یافت. برای اقامه نماز به موقع و مطالعه قرآن کریم بسیار تاکید داشت. او به خلافت احمدی علاقه زیادی داشت. او همیشه برای خلیفه وقتنامه مینوشت. او نه تنها به خطبه ها گوش میداد بلکه توجه اهل خانه را نیز به این امر جلب میکرد و آنها را تشویق میکرد. خداوند متعال به فرزندانش توفیق دهد که اعمال نیک او را انجام بدهند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر